همزمان با خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان، تکنون نظامیان آمریکایی و متحدان ناتو در کشور دست کم 7 پایگاه نظامی را به نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان سپردند. در تازه ترین مورد، منابع در حکومت افغانستان مدعی شدند که تأسیسات فرودگاه بگرام به جانب هیئت افغانی تسلیم داده شده است. در تصاویری که به دسترس آژانس خبری پاسبانان قرار گرفته، از بخش‌های بزرگ از تجهیزات نیروهای آمریکایی دوباره به کشورشان منتقل می شود و سربازان آمریکایی در حال بارگیری این تجهیزات هستند. فرودگاه هوایی بگرام که به پایگاه هوایی بگرام نیز معروف است، بزرگترین پایگاه نظامی ایالات متحده در افغانستان بود. این فرودگاه در کنار شهر باستانی بگرام در 11 کیلومتری جنوب شرق چارکار در ولایت پروان افغانستان واقع شده است. فرودگاه بگرام دارای یک باند واحد است که توانایی اداره هواپیماهای بزرگ نظامی از جمله لاکهید مارتین و آنتونوف را دارد. پایگاه هوایی بگرام توسط نیروهای مسلح افغانستان و ماموریت پشتیبانی قاطع بر رهبری ایالات متحده مدیریت شده است. در میدان هوایی بگرام دست کم 455 بال نظامی قوت‌های هوایی ایالات متحده و همراه واحدهای ارتشان کشور در حال تغییر بودند، مشمول نیروهای دریایی ایالات متحده، تفنگداران دریایی و گاردهای ساحلی ایالات متحده کار می‌کردند. در این فرودگاه تعداد هنگرهای بزرگ، برج کنترل، ساختمان‌های پشتیبانی متعدد و مناطق مختلف مسکونی از سوی نیروهای آمریکایی در آن ایجاد شده بود. همچنین بیش از 130,000 متر مربع فضای شیبدار و 5 منطقه برای ترمیم هواپیماها با بیش از 110 واحد پشتیبانی دیگر وجود دارد. بسیاری از ساختمان‌های پشتیبانی کننده و مسکن‌ها در این پایگاه توسط نیروهای مسلح شوروی در زمان اشغال افغانستان ساخته شده بود و پس از ترک شوروی سالها درگیری بین جناح‌های مختلف جنگ این فرودگاه را تخریب کرده بود. اما این پایگاه در سالهای اخیر گسترش یافت و به شکل بسیار مدرن ساخته شد. فرودگاه بین المللی حامد کرزی، فرودگاه بین المللی کابل در حدود 40 کیلومتری جنوب بگرام واقع است که با دو جاده جداگانه با هم متصل می شوند. همچنین زندان پروان در مجاورت پایگاه بگرام واقع شده است. در گذشته به دلیل برخورد سوء رفتار با زندانیان ایجاد این زندان مورد انتقاد قرار گرفته است. حالا این فرودگاه به نیروهای امنیتی افغان سپرده شده است. بیشتر بخش‌های این فرودگاه که مشمول هنگرهای بزرگ و بخش‌های پخت و پز می شود، تاکنون به هیئت افغانی تسلیم داده شده است. این پایگاه هرچند در گذشته من حیث یک شهرک بزرگ برای نظامیان آمریکایی تلقی می شد که در آن بیشترین تسلیحات به نظامیان آمریکایی فراهم شده بود، اما اکنون بیشتر بخش‌های آن ویران شده است و برخی تأسیسات محدود مانده‌اند. طعامخانه‌ها، دفاتر کاری و برخی هنگرهای دیگر به نظامیان افغان سپرده می شود. در حال حاضر روند تخلیه این فرودگاه از حضور نظامیان آمریکایی تکمیل شده است و بیشتر تأسیسات نظامیان آمریکایی در حالت تعطیل قرار گرفته است. این دیفک خارجی است که چند وقت پیش تعطیل شده است به خاطر پرسنلشان رفت از خارج و فعلا هیچ گونه غذای در دیفک پخته نمیشه. فقط امروز آماده ساختنش، سرور نشانش بدن که فعال است، همه چیزش فعال است، از برق، آب، دستگاه ها همه چیزش برابر است، فعال است، هیچ کدام مشکل نداره. تمام پرسنل حضور دارن، ساحه را چک میکنن، کدام مشکلی نداره. از لحاظ ساختمانیش و از لحاظ راهیشی بیننش هیچ کدام مشکلی نیست، اما تمام چیلرهای گستانه هم کار میکنن. هرچند هم بیشتر تجهیزات هوایی نیروهای آمریکایی در فرودگاه بگرام مستقر هستند که شاید تا چند هفته دیگر از این فرودگاه به خلیج فارس بروند، اما گزارش ها میرساند که بیشتر تجهیزات مهم که قرار بود به نیروهای امنیتی افغانستان سپرده شود از جانب نیروهای آمریکایی تخریب گردیده است. در تصاویری که با آژانس خبری پاسبانان قرار گرفته است نشان می‌دهد که نیروهای آمریکایی در حال بارگیری متواقی تجهیزاتشان هستند و به زودی چند صد محموله به بیرون از افغانستان منتقل می‌گردد. هرچند بگرام در گذشته یکی از راهبردی‌ترین پایگاه‌های نظامی آمریکا در شمال کابل بود
که مسئولیت تامین امنیت بخش‌های مرکزی افغانستان و همچنان اداره هوایی را به دوش داشت. اما با خروج نیروهای آمریکایی از این پایگاه نگرانی‌ها از ضعف مدیریت بیشتر شده است. این در حالی است که ماه‌های پیشین نیروهای آمریکایی فرودگاه قندهار را نیز تخلیه کرده بودند و تأسیسات زیادی را به نیروهای امنیتی افغان واگذار کردند. اما این فرودگاه پس از خروج نیروهای آمریکایی آماج حمله‌های موشکی طالبان قرار گرفت. حالا باشنده‌های بگرام نگران هستند که با بیرون شدن نیروهای خارجی این فرودگاه ممکن وضعیت امنیتی ولسوالی بگرام و حومه‌های این پایگاه نیز گواه رویدادهای ضد امنیت مخالفان مسلح نظام باشند.